بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. در درس چهارم حصن المسلم یا پناهگاه مسلمان ما شما رسیدیم که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در رکوع، در وقت رکوع چی میکردن، کدام تسبیحات میخوندن. رسول الله صلی الله علیه و سلم در رکوع ما شما یاد داریم که میگفتن سبحان ربی العظیم 3 مرتبه، میگفتن سبحان پاک است ربی پروردگار من العظیم که بسیار با عظمت است. تسبیح دیگه که از رسول الله صلی الله علیه و سلم در رکوع ذکر شده سبحانك اللهم، ایره هم رسول الله صلی الله علیه و سلم میخواندن که سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفرنی. سبحانك پاکیست را، اللهم یا الله، ربنا که تو پروردگار ما هستی، و بحمدک و حمد و ثنا و صفت است برای تو، اللهم اغفرنی، یا الله مرا مغفرت کن. دیگه از تسبیحاتی که در رکوع آمده سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. سبوح یعنی بسیار پاک است، سبوح بسیار پاک است، سبوح بسیار پاک است، قدوس بسیار منزه است، و رب الملائکه پروردگار ملائکه هست، و الروح ایخو لقب جبریل امین علیه السلام است که پروردگار جبریل امین هم است. و دعای دیگه که در رکوع رسول الله صلی الله علیه و سلم میکردی بود که اللهم لك رکعت و بك آمنت و لك اسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقل به قدمي. اللهم لك ركعت، اللهم لك ركعت، اللهم يا الله لك برای تو رکعت رکوع نمودم، و بك آمنت و بتو ایمان آوردم، ولک اسلمت و به تو اسلام آوردم و تسلیم شدم. خشع یعنی چی شد؟ خشوع و فروتنی نمود. لک برای تو، سمعی گوش من، و بصری و چشم من، و مخی و مغز من، و عظمی و استخوان من، و عصبی و عصبهای من، و ما استقل به قدمی و تمام اعضای بدن من. یعنی ایره رسول الله صلی الله علیه و سلم در رکوع خود ایره هم خوانده. و همچنان تسبیح دیگه که در رکوع رسول الله صلی الله علیه و سلم خوانده است سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمه. سبحان پاک است، ذی الجبروت ذاتی که دارای قدرت است، والملکوت و دارای مالکیت است، والکبریاء و دارای کبریا و عظمت است، والعظمت و عظمت است. یعنی ایره هم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خوانده است که سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمه. بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از نماز از رکوع بالا می شدن، اینا ما شما یاد داریم که می گفتن سمع الله لمن حمده، یعنی که الله سبحانه و تعالی میشنوه لمن برای کسی که حمده حمد و ثنا و صفت از او میگه. الله سبحانه و تعالی میشنوه امو سخنان کسی را که حمدش میگه. و همچنان ای از رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده است که در وادی قومه ربنا ولک الحمد. یعنی یک حدیث دیگه ما شما داریم که در او حدیث میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم بین رکوعش و بین قومه و بین سجده و بین جلسه، یعنی ششتن در بین جلسه، یا میگه یعنی تو وقتی که آدم میدید تو احساس میکرد که نزدیک به مساوی بود. یعنی با مو اندازه که رسول الله رکوع میکرد با مو اندازه چی میکرد؟ قومه میکرد، استاد میشد سمع الله لمن حمیده ربنا ولک الحمد. و با مو اندازه که سجده میکرد با مو اندازه در بین دو سجده میشیشت
علتش اینمی است که حالا یک کس میگه خب خیر رسول الله صلی الله علیه و رکوع میکرد چون مردم یاد ندارن، حالا قامت چی میگفت استان میشد. این حال اینمی دعاها هست، چون رسول الله صلی الله علیه و وقتی که شما میخواین که دعا را بخونین، نماز به طریق رسول الله صلی الله علیه و وقتی برابر میشه که ما مثلا همین تسبیحات یاد داشته باشیم. باز به اون اندازه که رکوع میکنی به اون اندازه تسبیحات دیگه در قامت در استاد شدن سمی الله لمن حمیده بعد از هم این تسبیحات آمده. چی میگی؟ ربنا ولک الحمد. باز میگی ای پروردگارا برای تو حمد و ثنا و صفت است، حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی. ببینین در نماز که است سعی کنین مخاطب قرار میتی الله را، میگی ربنا ای پروردگار، این میگه ربنا ای پروردگار ما، ولک الحمد و خاص برای تو هست، ولک الحمد و خاص برای تو هست حمد و ثنا و صفت، حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی. فکرتان باشه امی تجوید که است تنها مخصوص قرآن است، در دیگه دعاها و ترا تجوید تو استعمال نکنین. بعضی ها میگن که حمدا کثیرا طیبا، این تجوید که است مخصوص چی است؟ قرآن عظیم شان است. در اینجا میگه حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی، تجوید استعمال نمیکنید در دیگه در احادیث در گپ عادی عربی تا فرق شو بین قرآن تجوید قرآن خوانده میشه. در قرآن گفته ورتل القرآن ترتیلا. پس اینجا ربنا ای پروردگار ما ولک الحمد و برای تو حمد و ثنا و صفت است، حمدا کثیرا حمد که بسیار زیاد است، طیبا پاک است و مبارکا فیه که در او بسیار برکت است. دیگه که آمده از رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکردن در وادی قومی خود که طویل قوما میکردن؟ ملء السماواتی، یعنی میگی که به پوری آسمان ها، یعنی یا الله بر تو حمد بسیار زیاد است، ملء السماواتی به پوری آسمان ها، و ملء الارض و به پوری زمین، و ما بینهما و آنچه در بین آسمان و زمین است، و ملء ما شئت من شیء بعد و به پوری هان چیزی که تو خواسته باشی بعد از آن. اهل الثناء والمجد، یا الله تو اهل ثنا هستی، والمجد و تو اهل بزرگی هستی، یعنی تو هستی که شایسته ثنا و صفت هستی و شایسته ازی که تو را به بزرگی یاد بکنیم. احق ما قال العبد، بسیار حق است آنچه که بنده گفته، و کلنا لک عبد، کل ما بنده تو هستیم یا الله. اللهم لا مانع لما اعطیت، یا الله مانع نیست لما با آن چیزی که اعطیت تو او را داده باشی، یعنی اگر خودت برای یک کسی یک نعمت را بیتی کس ممانعت کرده نمیتونه. ولا معطی لما منعت، و هیچ کس نمیتونه یک نعمت برای کس بده لما برای کسی که منع کرده باشی، یعنی یا الله اگر چیزی را تو منع کردی او را کس داده نمیتونه. ولا ينفع ذا الجد منك الجد، و نمیتونه هیچ کسی که بسیار سعی و تلاش داشته باشه که او نسبت به تو او سعی و تلاش کرده بتانه. یعنی اگر برای کسی قوت و توانایی سعی و تلاش و کوشش نداده باشی اونم سعی و تلاش خود کرده نمیتونه. از این خاطر انسان مسلمان مؤمن پیش از اینکه دعاها را مثلا در رکوع میخونه یا در سجده میخونه یا در بلند شدن از رکوع میخونه، پیش از این چی میکنه؟ میگه اهدنا الصراط المستقیم، یا الله تو بر ما هدایت بکن ما را به راه راست. وقتی که الله انسان به راه راست هدایت بکنه باز اینجا چی میشه؟ اما سعی و تلاش و کوشش از او نتیجه میده. در غیر از او اگر یک انسان یعنی ادبی نمی هست، من بسیاری وقتی که در صنف بر شاگردان میگم شما که نماز نمیخوانین نگوین که من نماز میخوانم، بگو یا الله مرا توفیق نصیب بکن که من چی کنم؟ نماز بخوانم. چون یکی توفیق علم است، یکی توفیق هدایت است. در قرآن دو جای آمده هدایت علم و هدایت توفیق. مثلا در یک آیت میگه هدی للناس، این قرآن هدایت است برای مردم. در جای دیگه در قرآن میگه هدی للمتقین، هدایت است برای متقیان. چی فرق است بین این دو هدایت؟ هدی للناس که است این هدایت علم است، کل علم داره. شما بسیاری وقتا بعضی حتی کافرها را ببینید اق قرآن و اق کتابا و چیزا را میفهمه اما توفیقش نداره. بسیاری کسا را سعی کنید که بسیار شیخ الحدیث است، بسیار مفسر است، بسیار علم کرده، عربی رو تو گپ میزنه. ما بسیاری کسا را دیدیم، خصوصا کسایی که در کشورهای عربی و درس میخوانن یا را سعی کنید بسیار علمیت دارن، اما هدایت
تقوا کس که الله برای توفیق بده که هدایت شوه او بسیار کم است. هدی للمتقین اینی باز کم است. از این خاطر انسان مسلمان همیشه دعا میکنه که اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما را هدایت بده. هدایت یعنی توفیق هدایت نصیب بکن. خب سبحان اینال در سجده، در دعاهای سجده میگیم که در سجده رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که سجده میکرد چی هست؟ سبحان ربی الاعلی. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگفت که سبحان پاک است ربی پروردگار ما الاعلی که بسیار دارای مقام منزلت عالی هست. سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفر لي. امی دعا در رکوع هم میخوان، در سجده هم ببینین میخوان رسول الله صلی الله علیه و سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك پاکیستر اللهم یا الله ربنا که تو پروردگار ما هستی و بحمدك و حمد و ثنا و صفت است برای تو اللهم یا الله اغفر لي مرا ببخش. و این دیگه هم در رکوع هم است و در سجده هم است. سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. آل مردم بسیاری کسا امی سبوح قدوس رب الملائکه و الروح در بین اموز تراویح میخونن. یک وقت ما که میخوانیم فکر میکنیم که این مخصوص تراویح هست، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم اینو در کجا خوانده؟ در رکوع و در سجده خوانده. یعنی باید در هر نمازت ایره بخوانی. سبوح چی معنی؟ یعنی ذاتی که بسیار شایسته تسبیح هست. قدوس یعنی ذاتی که از تمام عیبها پاک است. رب الملائکه که پروردگار ملائکه هست و روح و پروردگار جبریل امین علیه السلام است. خب دعای دیگه که هست ای است که اللهم لک سجدت و بک آمنت. سکر رسول الله صلی الله علیه و که سجده میکرد در سجده خود میگفت اللهم یا الله لک سجدت، به تو سجده کردم، لک سجدت به تو سجده کردم و بک آمنت و به تو ایمان آوردم. چه قسم دعا میکرد؟ اللهم لک سجدت و بک آمنت اللهم لک سجدت. در عربی یک قاعده است فکرتان باشه، در متحرک استاد شدن ناروا هست. حتی اگر کس در قرآن در متحرک وقف کنه این وقف حرام میگن. مثلا یک نفر بگه الحمد لله رب العالمین، الحمد لله رب العالمین، سر نونه که زبر بیتی یعنی سر متحرک، سر زیر و زبر و پیش اگر کس توقف میکنه این وقف حرام میگه در قرآن، یعنی حرام کار میکنه. و در عربی که است عرب ها هیچ وقت عادت ندارن که سر متحرک استاد شون. اینال در دعا هم قاعده همی است، وقتی که شما استاد میشین حرکتش از بین میبرین. چی میگن؟ اللهم لک سجدت و بک آمنت و لک اسلمت سجد لی سجد وجهی للذی خلقه و صوره و شق سمعه و بصره تبارک الله احسن الخالقین. فهمیدین یعنی وقتی که هر جای استاد میشین باید به سکون استاد شوین. اللهم لک سجدت اصلش اونطور است اللهم لک سجدتو، اما تیپش تو در توقف نارواست که استاد شوین. باید بگی اللهم لک سجدت، یا الله برای تو سجده نمودم. سعی در سجده خطاب میکنم با الله. ما و شما چی عادت داریم؟ متاسفانه ما و شما آنچه که سنت است او را ترک میکنیم، آنچه که سنت نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم تسبیحات و دعاها را در داخل نماز خوانده. یعنی کل ما و شما مثلا بسیاری وقتا سهل میکنیم یک نفر در 2 دقیقه تیز نماز میخونه، بعد از نماز بازستای خود بالا میکنه، بسیار با عذر و عاجزی و تضرع در این حالت میباشه، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و نماز چه قسم بود؟ امی عجز و عاجزی که در بیرون نماز است این کلش داخل نماز انجام میداد. از این خاطر انسان باید امی دعاها و تسبیحاتی که است در داخل نماز باشه. چی میگه؟ اللهم یا الله لک سجدت، بر تو سجده نمودم و بک آمنت و به تو ایمان آوردم و لک اسلمت و به تو تسلیم شدم سجد وجهی للذی خلقه. سجده نمود روی من به او ذاتی که او را خلق کرده. سبحان الله. میبینید یعنی وقتی که انسان بفهمه وجهش به غیر ذات الله به کسی دیگه سجده نمیکنه. سجد وجهی للذی خلقه، سجده کرد روی من به او ذاتی که او را خلق کرده. بنان کسی که خلق نکرده به او حق نداری که سجده بکنی، حتی پیغمبر و ملائکه، حتی پیغمبر و ملائکه.
و صوره و او را تصویر نمود. چی معنی تصویر نمود؟ یعنی همین شکل ساختمان برای ما و شما کی داده؟ الله داده. پس ما را کی مصور کی است؟ الله است. چون الله مصور است، از این خاطر کسایی که زیاد عکس میگیرن اشد عذاب است بر از اونها. چرا؟ خدا با ذات خالق متعال مشابه میسازن. از این خاطر زیاد عکس نگیرین بدون ضرورت. بدون ضرورت عکس گرفتن، تصویر گرفتن درست نیستن. چرا که مصور کی هست؟ تصویر کی میسازه؟ الله هست. پس میگه سجد وجهی للذی خلق، سجده کرد وجه من به اون ذاتی که او را خلق کرده، و صورهم و او را چی کردن؟ تصویر کردن. یعنی چهرهش برش بینیش و چشمش فلان فلان فلان. و کسی که سر یک نفر به خاطر قواریش خنده میکنه باید از این بترسه که سر مصور که الله هست العیاذ بالله خنده میکنه. الله یک کس را چهرهش یک قسم خراب خلق کرده، اگرچه خراب هیچ کس نیست. چرا در قرآن گفته چهره کل یکی است؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. انسان احسن تقویم است، ولو که سیاه‌پوست باشه، ولو که لبای کته کته داشته باشه. یعنی انسان احسن تقویم است. چرا احسن تقویم است؟ در 2 پای راه میره، 4 پای راه نمیره. بزوار گوسفند گوار دم نداره. متوجه هستین؟ یعنی چیزایی که هستن تو پوزش مثل پوز دراز نیست، مثل اسب. پس انسان که از کل چی است؟ احسن تقویم است. از این خاطر خنده کردن سر انسان که سر مصور حقیقی یعنی انتقاد کردن است و این بسیار خطرناک است که کسی به خاطر چهره که سر کس خنده کنه. پس میگن که سجد وجهی للذی خلق، سجده کرد روی ما به اون ذاتی که او را خلق کرده، و صوره و او را تصویر نموده است، و شق سمعه و بصره و شق نمود یا مثلا امو عضو از او را جابجای نمود. جای بجای بر از چی را؟ سمعه گوشش را، و بصره و چشمش را. تبارک الله، بسیار با برکت است الله، احسن الخالقین که بهترین خلق کننده هست. یعنی اینجا کلمه خالقین به خاطر چی آمده؟ که اطلاق خالق گاهی بالای انسان ها هم میشه. یعنی یک کسی که مثلا میز ساخته میشه بر از اون انسان بگه صانع کسی که میز ساخته، لکن این میز او بیچاره که ساخته اگر چوب زیر الله خلق نمیکرد او نمیتونست میز بسازه. اگر مثلا همین وسایلی که در این میز به کار رفته ایر الله در طبیعت خلق نمیکرد، انسان جور کردن انسان کسی است تغییر دادن مخلوقات الله هست، تغییر دادن وسایلی است که الله در خدمتش گذاشته. مثلا چو درخت الله خلق کرده، نجار میره و قطع میکنه و از او میز میسازه. پس احسن الخالقین او ذات هست الله که خلق کننده که از هیچ پیدا میکنه. اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اینا بسیاری وقتا می کسایی که میگن اول تخم پیدا شده یا اول مرغ پیدا شده، اینا مشکلشان در چی است؟ که یا خالق با مخلوق تشبیه میکنن. فکر میکنن که خالق متعال چطور مرغ پیدا بکنه یا تخم پیدا بکنه. چرا اونا فکر میکنن تشبیه میکنن خالق با مخلوق؟ چون مخلوق همیشه تا وقتی که مرغ نباشه تخم گرفتن نمیتونه. دیگه یک کس مرا گفتن که اول مرغ پیدا شده یا تخم پیدا شده، ما گفتم اول خو ان شاء الله مرغ پیدا شد. الله اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. گفت گفت یک فیلسوف میگه که نه اول تخم پیدا شده. ما گفتم خود تخم کجا پیدا شد که یا ماشین باشه و خود ماشین نبود، مجبور مرغ باشه که زیر سینه زبانه، مجبور فیلسوف خودش سرش شیشته که بازو اما مرغ چیز شده. پس تبارک الله احسن الخالقین، یعنی معقولانه هم نیست تخم متعادی که باشه. اینا لیا مشکلشان چی است؟ همیشه خالق با مخلوق عاجز و ضعیف چی میکنن؟ تشبیه میکنن. مسلمان میگه سبحان الله، پاک است، تبارک الله احسن الخالقین. خب همچنان از دعاهای دیگه که آمده چی است؟ سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمه. سیکن اگر یک کس در نماز خود امی تسبیحات بخونه با معنای از او در سجده رفتی میگه سبحان ذی الجبروت، سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمه. پاک از ذاتی که سبحان پاک است، ذی الجبروت ذاتی که صاحب بسیار چی هست؟ صاحب بزرگی هست. متوجه هستین؟ والملکوت و خالقی که مالک تمام مخلوقات است. والکبریاء خالقی که صاحب بزرگی هست، کبریا. والعظمت و صاحب عظمت است.
اینا یا کل شیء رسول الله صلی الله علیه و کجا خواندن؟ در داخل سجده خواندن. اینا آدم وقتی که علم از را نداشته باشه، نماز خوانده میره 40 رکعت نماز میخونه و نمازش بی‌مزه هست، هیچ در وجود از اون تاثیر نمیکنه. اما اگه یک نفر در داخل نماز خود عظمت خالق متعال، بزرگی خالق متعال، کبریای خالق متعال یا را در ذهن خود داشته باشه، انشاءالله نماز از هم قبول میشه و هم در شخصیت از تاثیر میکنه. باز رسول الله صلی الله علیه و ببینن در داخل سجده، در سجده چرا که در قرآن گفته که واسجد واقترب، وقتی که شما میخواین به الله نزدیک شوین، تو پیش مردم مشرکین سعی کنین. قربت مسلمان ها و قربت مشرکین چی فرق داره؟ مشرکین پیش بت ها میرفتن، پیش قبر ها میرفتن، باز میگفتن چرا پیش از اینا میرفتن؟ شما خو الله را میشناسین؟ میگفتن که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله، ما بر از این بت یا قبر یک چند عبادت به خاطر ازی میکنیم که باز اینا عریضه ما را به الله ببره، ما را به الله قریب بسازه. اما از مؤمنین چی است؟ از مؤمنین امی آیت قرآن است که واسجد واقترب، انسان با سجده به الله چی میشه؟ نزدیک میشه. این حال وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم اینا میفهمید که وقتی من سجده میکنم به الله نزدیک میشم، باز در سجده چی رو میخوان؟ اللهم اغفر لی ذنبی کله، یا الله تمام گناه های مرا ببخش. اللهم اغفر لی ذنبی کله، یا الله ببخش تمامی گناه های مرا. متوجه هستین؟ دقه و جله، یعنی دقه یعنی گناه های دقیق را فهمید؟ یعنی دقه یعنی گناه هایی که بسیار کوچک باشه، و جله و گناه هایی که چی باشه؟ بزرگ باشه. و اوله و اول گناه های ما، و آخره و آخر، یعنی گناه هایی که قبلا در اوایل کردیم و گناه هایی که در آخر کردیم، و علانیته و سره، و یا الله او گناه هایی را که ما آشکارا کردیم او را هم ببخش، و سره و گناه هایی را که ما سری کردیم یا الله را ببخش. یعنی وقتی که انسان امی دعا را در بین سجده میکنه، چون در سجده با الله بسیار نزدیک است، این دعاش ان شاء الله تعالی قبول میشه. اللهم اغفر لی ذنبی کله دقه و جله و اوله و آخره و علانیته و سره. اگر میخواین که این سنت ها را یاد بگیرین، امی حسن مسلمه بگیرین، در خانه تان یک تخته و یک قلم بگیرین، بر تفلک هایتان یاد بتین. فهمیدی؟ یعنی یکی از خوبی های معلمی است اگر 10 سال درس بخوانی به او اندازه در مغز تو یک چیز نمیشینه، 1 سال که تدریس کنی. این حال شما اینجا یاد گرفتین، نه سرکی تمرین بکنین، در خانه مادر اولادا را بشانین، اشتکایتان را بشانین، خدا معلم جور کنین، داعی در خانه تان جور کنین، بگوین بیاین که من براتون همین تسبیحات یاد بدم. اول وقتی که شما ایره به اولادایتان یاد دادین، تا روزی که طفلتان ایره میخونه اجرش برای شما میرسه. دومی است که ایره در خانه بر از اونها یاد دادی، فهمیدی یا نه؟ در مغز خودت میشینه. تو در مغزت میشینه. یک وقت ما ماستری درس میخوانم، درس نحو هیچ در کلم سی نمیشیست. باز ما چی میکردم؟ دیگه صنفی ما میفتیم بینک براتون درس بدم. باز وا خوشحال میشدم، میفتم و کمک میکنیم، میفتم سگ ما چقدر خوب آدم هستم، بین براتون کمک کنم. باز چی میکردم؟ بر از اینا وقتی که تشریح میکردم دیگه ضرورت نبود که من خودم دیگه بخوانم. در صنف که میرفتم اون چیزایی که بر از گفته بودم کلش در مغزم شیشته بود. یعنی بسیاری وقتا کتابا کس در میواده تدریس کس بر انسان حفظ میشن. فهمیدین؟ دیگه از این خاطر این یک کارا بکنین. دیگه آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم در سجده خود کرده، اللهم انی، این هم دعا هست. دعا هست در کدام حالت است؟ در سجده هست و در سجده دعا قبول میشه. چرا قبول میشه؟ اما یکی از حالاتی که دعا قبول میشه سجده هست. چرا؟ واسجد، در سجده چی است؟ انسان به الله چی است؟ قریب است، نزدیک است. رسول الله صلی الله علیه و سلم در سجده خود این دعا را هم کرده، اللهم انی اعوذ برضاک من سخطک. میگه یا اللهم یا الله انی اعوذ، ما پناه میبرم، برضاک، برضایت تو، من سخطک، از غضب و قهر تو، از خشم تو. سخط در زبان عربی خشم و خشنودی را چی را میگن؟ خشم میگن. و بمعافاتک من عقوبتک، یا الله به تو من پناه میبرم به چی که مرا عفو بکنی، به معافات تو، به عفو تو، از چی؟ از عقوبت تو. یعنی به عوض از که مرا چی کنی؟ در مقابل گناه های من اخذ بکنی، مرا عفو بکنی. و اعوذ بک
منک. سبحان الله، میگه یا الله ما پناه میبرم به تو از خودتو. یعنی یا الله وقتی که تو ذات با عظمت هستی، غضبت می، قهرت می، متوجه هستین بالای دشمنایت، بالای بیدینا، دیگه پروردگارم من از خودت به خودت پناه میبرم، یعنی از عذابت به خودت پناه میبرم که دیگه هیچ راه پناه بردن نیست. متوجه هستین؟ لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. لا احصی ثناء، من نمیتونم که احصایه بکنم یا حساب بکنم یا بفرستم ثناء علیک بالای تو، انت بالای تو خودت، کما اثنیت علی نفسک، چنان که چی کردی؟ ثنا فرستادی بر نفست. یعنی پروردگارا خودت خوب میتونی که بر نفست چی بفرستی؟ ثنا بفرستی. بناهن من این ثنا را نمیتونم بفرستم مگر به اون شکلی که خودت بر ثنا فرستی. یعنی نیتش چی است؟ نیتش چی است؟ یعنی یا الله به مو اندازه من بر تو ثنا میگم که شایسته جلال و عظمت تو هست، لکن من زبانم دو کار کرده نمیتونه. اونم قسمه که پروردگار خودت بر ذات مقدس ثنا فرستادی، من هم ثنا میفرستم. برادران، این یک دعا هست. اللهم انی اعوذ برضاک من سخطک و بمعافاتک من عقوبتک و اعوذ بک منک. فهمیدین؟ لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اینا رسول الله صلی الله علیه و در سجده های خود میگفتن. ببینید رسول الله صلی الله علیه و چقدر خشوع و چقدر در حالت دعا و چقدر در حالت عاجزی در چه وقت می بود؟ در وقت نماز می بود. گفتیم که لا احصی ثناء علیک، یا الله من نمیتونم بفرستم. احصایه را شما میفهمین، حساب کردن، یعنی من نمیتونم به او اندازه حساب بکنم ثنا را و بفرستم علیک بر تو، انت کما اثنیت علی نفسک، مثل که خودت بر خود ثنا فرستادی. یعنی خالق متعال او ثناهایی را که در قرآن ذکر کرده که الحمدلله رب العالمین و ثنایی که خالق متعال به ذات خود فرستاده، او بسیار شایسته ذات الله هست. ما و شما زبان ما بسیار قاصر است. پس میگیم یا پروردگار من خبر تو امو ثنا را میفرستم، لکن ثنایی که شایسته ذات تو هست او را من گفته نمیتونم. خب من ان شاء الله تعالی در نیت مموس اموت ثنایی برات میگم، مثل که خودت بر خود چی کردی؟ فرستادی. اینی معنیش است. خب حالا ما و شما که هستیم چی هست؟ در وقت سجده که هست بسیاری کسا مثلا 40 سال 50 سال نماز خوانده، سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی همه قرار یاد داره. بعد می سجده کشیش دیگه هیچ چیز نداره، هیچ چیز یاد نداره. بازی بیچاره چی میکنه؟ مجبور است دیگه وقتی چیزی یاد نداره بیکار بشینه. از بیکاری کده پس زود باید چی کنه؟ اما تو عاجل خود بیکار شیشتن کرده، سجده کردن میگه خوب است. از این خاطر مرغ وارم تو زود سبحان ربی الاعلی سبحان الله باز تو زود چیز خود یاد نداره، پس تک میزنه. یعنی حالا باز اگر یک کسی که به شکل رسول الله صلی الله علیه و آله نماز بخونه، باز میگه شما چی میگین؟ این نماز از کجا پیدا کردین؟ این چه قسم نماز است که شما میخونین؟ صحیح است؟ صحابه قد بود انقلاب چی رو میگن؟ انقلاب در زبان عربی سرچپگی رو میگن. میگه در مملکت که انقلاب بیایم کل چیز سرچپه میشه. اینال سابق در افغانستان که بود، کسایی که زنایشان ساتر میکردن و خنده میکردن سر بی حیایا، کسایی که زنش بی ساتر می بود، حجاب نمی داشت. آل انقلاب که آمده امو سر دیندارا خنده میکنن. دیدین نه؟ او که زنش لچ از دخترش به حجاب است، بازو سر حجاب دار خنده میکنه. چرا خنده میکنه؟ در دین یک انقلاب آمده تو سرچپه شده. لندغر خوب آدم شده، عالم بد شده. جاهل تصمیم قوه مصممه در دست کی است؟ جاهل است. او کسی که عالم است و بیچاره تصمیم حق نداره که تصمیم بگیره. مثلا آدمای بیدین سر دیندار خنده میکنن. آدمایی که نماز غلط میخونن او سر کی انتقاد میکنن؟ سر کس نماز صحیح میخونن. در حالی که باید بشرمه که وی صاحب خطو بود که اگر یک کس نماز صحیح میخون، یک کسی دیگه نماز غلط میخون، باز این نماز کسی که غلط خونده صحیح میکنه، وی سبحان الله چه خوبی جوان. ما که خود بودیم که نماز میخوانیم، بعضی چیزا رو که استاد برام یاد میداد، یک ذره نماز صحیح میخوانیم، باز میریش سفیدا میامدن در عین نماز سر ما را ماچ میکردن. آفرین بچه چقدر خوب نماز خواندی. من کور هستم. متوجه هستی؟ من کور هستم، یاد ندارم چه خوب قرائت خواندی. آل انقلاب که چی است؟ کورا سر جورا چی میکنن؟ آل نمیگه من کور هستم، مرا خدا شرمانده، من 60 سال نماز به طریقه رسول الله هم نخواندیم، مرا الله ببخشه. او چه قسم نماز پیدا کردین؟
یعنی او میگه که اون نماز غلط ما خوبش است، این نماز خوب تو چی است؟ ملامت نیستن. چرا چی آمده؟ انقلاب آمده. وقتی که انقلاب آمد همیشه میگه وقتی که قافله سرچپه شد، امو خر لنگی که در آخر بود او چی میشه؟ رئیس قافله میشه. سرچپه اول از ما همون قسم شده، قافله سرچپه شده. یعنی آدمی که دین یاد نداره او میخزه ما کتت مناظره میکنم. بسیاری وقتا یگان تا همین کلمه مناظره رو یاد گرفتن، باز میگه مکت فلانی استاد. یک نفر در امریکا شیشته او دیگه نمی تمام روز مکت استاد دایی مناظره میکنم، کت شاگرداش نمیکنم، کت استاد سیرت کت زوم مناظره میکنم، کت مولوی های کلان مناظره میکنم. خب باز وقتی که از مناظره میکنن یک روز قرآن هم میخوان، در یک آیت قرآن 10 جای غلطی میکنن و میگه که من بسیار مسلمان خوب هستم، باز من جنت میرم. و کلماتی که از دانش خارج میشه، هر کلمه‌ای که از زبان از خارج میشه کلمه کفر است. اما بیچاره نمیفهمه. چرا؟ قافله سرچپه شده. عالی تلویزیون داره، ما تلویزیون نداریم. او در امریکا رفته، ما را کس ویزی امریکا را نمیده، ما در لیست سیاه هستیم. او در لیست خوب است. در لیست سیاه امریکا بسیار به خاطر از این خوب است که به قلم سفید نوشته میشه. یک روز من یک بچه که من گفتم بسیار چالاک است، من گفتم بچه‌م در لیست سیاه هستی. گفت پدر وقتی که لیست سیاه بود نام به سفید نوشته میشه، اگر لیست سفید بودی باز به قلم سیاه نامت نوشته میشه. پس هر کسی که به قلم سیاه سفید پیش امریکا نشست روش سیاه داخلت. فهمیدی یعنی؟ و هر کسی که به لیست سیاه پیش از باشه او سفید است. فهمیدی یعنی؟ دقیق شد این گپا؟ اینال اینترست. اینال چی است؟ قافله سرچپه هست. وقتی یک نفر تو بسیار اخلاص میکنیم، یک نفر چی است؟ یک نفر 360 سال، زکر انقلاب هم ببرتان بگم، یک نفر 365 روز 364 روز رسول الله صلی الله علیه و فراموش میکنند. هیچ یادش نیست، هیچ یادش نیست. باز یک روز میخیزه صاحب کمر بسته میکنه که یک دستمالک باز برنج بیار بر زوبان این صبح تا دیگر امروز ما دیگر حق پیغمبر ادا کردیم. ای رسول الله صلی الله علیه و سلم ات برات خدمت کردیم که صدر پدادیم 16 تا نواسی خدا آوردیم. یک روز یک جای مجلس میلاد بود، یک ریش صفحه شب گفت مایی صاحب چند روپیه دادی؟ گفت 100 روپیه. چند نفر آمدن؟ 16 نفر، کل نواسای خدا آورده بود. من گفتم چقدر خوب از یک هتل بری بس بگی یک صدی میتم 16 نفر میارم. خوب و بگی که من تو هتل تو خوشم آمدیم. اون میگه هتل مرا چپا کردی، خراب کردی. اینالیا چی میکنن؟ ایوازی که رسول الله اینالیا در یک سال یک روز رسول الله صلی الله علیه و یاد میکنن، او را یاد نمیکنن. ما هم در معاصر جاهلیت خود ما هم یک دوران جاهلیت ما هم تیر کردیم. در مجلس های میلاد که میرفتیم باز ما را میگفتن از استاد محترم بیاد این مجلس بشین. باز ما که گپ میزدیم درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم، ریش سفیدا قرار در سر دیگ استاد هستن، جوانا غوری میارن، برای ما یک چند تا اشتکا کار میشن. آخه من گفتم چی چه مرغا را پیش ما شاندی کلنایتان کلگی در غم خوراک بود. باز اون وقت ما دیگه گفتم که نه بیادر امی مرز امی تجلیل میلاد، مرز امی تجلیل. پس که پسان که آمدم که ما بسیار جاهل هستیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم در سال یک روز یاد کنیم، یک روزی سیرتش بخونیم، در یک روز چی میشه؟ هیچ چیز نمیشه. گفتیم نه، باید رسول الله صلی الله علیه و سلم در هر بخش نماز چی کنی؟ بیاد داشته باشی. رسول الله صلی چه قسم سجده میکرد؟ اینه در بین دو سجده وقتی که رسول الله میشه چی میخوان؟ رب اغفر لی رب اغفر لی. در بین دو سجده این حالا چی میگه؟ رسول الله صلی الله علیه و رب اغفر لی رب اغفر لی، پروردگار مرا مغفرت کن، مرا مغفرت کن. دیگه چی میخوان؟ اللهم اغفر لی وارحمنی. این هم در بین دو سجده خوانده. سعی کنیم کلش دعا هست در بین سجده، در بین دو سجده. اللهم اغفر لی، یعنی رسول الله صلی در بین دو سجده دعا میکرد. ما و شما بسیاری کساس پرسانش کنید بگید در زندگیت در این بین دو سجده به طریق رسول الله صلی الله علیه و کدام روز می دعا را خواندی؟ این دعا اصلا از پیش چشمش دیده نشده. اللهم اغفر لی، اللهم یا الله اغفر لی، مرا ببخش، وارحمنی و بالای ما رحم بکن، واهدینی و هدایت کن مرا، واجبرنی و جبران بکن امو اشتباهات مرا، و عافنی و عفو کن مرا، وارزقنی و روزی بده مرا، وارفعنی و بلند ببر مقام مرا. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا الله واستغفرك واتوب